مولانا البته نگاه جالبی هم به عشق داره، میگه عشق فقط در انسان یا در حیوان متجلی نمیشه، عشق در جمادات هم هست. میگه تو دانه‌ای که در خاک میکاری چرا این دانه میخواد گل بشه؟ چون دوست داره کاملتر بشه، چون ناقص داخل خاکه. هر میل به کامل شدن ناشی از یه انگیزه، اون انگیزه عشقه. شما جهان رو اینجور ببینید، همه جهان، حتی جمادات، حتی سنگی که در کانی‌ها تبدیل به جواهر و نقره میشه، میل داره کاملتر بشه. حالا یک گوشه ای از این جهان طلا میشه، نقره میشه، اون بقیه سنگ‌ها شاید همتشو نداشتن، آفتاب برشون نتابید، باران برشون نیامد، ولی جهان میل به سمت کاملتر شدن داره. پس جهان با عشق زنده است. پس اگر عشق نباشی جهان یخ میزنه. عین مصرع مولاناست، گر نبودی عشق بفسردی جهان. گر نبودی عشق، اینو به خاطر بسپرید این مصرع، گر نبودی عشق بفسردی جهان. اگه عشق نبود جهان افسرده میشد. نیرویی که مولانا بسیار در مثنوی دنبال احیاشه.